بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما هستم. در برنامه گذشته ما در مورد آداب استئذان و طلب اذن صحبت کردیم. در این برنامه می‌پردازیم به آدابی که انسان مسلمان هنگام خارج شدن از خانه و هنگام وارد شدن به خانه باید رعایت بکنه. این هم باز خودش مسئله مهمی است. وقتی که وارد خونه میشید و وقتی که از خونه خارج میشید باید چه آدابی رو رعایت بکنید؟ اولا آداب خارج شدن از خونه. اولا نیت صالح. وقتی که شما از خونه خارج میشید نیت صالح داشته باشید. نیت صالح چیه؟ این که مثلا شما برای کاری میرید، یا برای اینکه صله رحمی انجام بدید، یا برای رفتن به مدرسه یا به بیمارستانی یا به جایی، یا اینکه برای کسی کاری بکنید، کمکی کسی بکنید. این نیت که انسان مسلمان باید هنگام خارج شدن از خونه داشته باشه. پس نیتت رو خالصانه بکن برای خداوند. هر عملی که انجام میدید وقتی که نیت خالصانه برای خداوند باشه اجر و پاداش داره. از دیگر آداب خارج شدن از منزل، 2 رکعت نماز خوندن قبل از خارج شدن از خونه. زیرا خواندن 2 رکعت قبل از خارج شدن از خونه سبب میشه که خداوند انسان را از مصائب و مشکلات حفظ بکنه. زیرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند: اذا خرجت من منزلك فصل ركعتين تمنعانك مخرج السوء و اذا دخلت الى منزلك فصل ركعتين تمنعانك مدخل السوء یا مدخل السوء. میگه وقتی که از خونه میخوای خارج بشی، قبل از خارج شدن 2 رکعت نماز بخوان که باعث میشه که هر مشکل و مصیبتی از تو دفع بشه. مخرج السوء، خارج شدن بد از شما دور بشه و از شما حفظ بشه. به خاطر همین 2 رکعتی که شما میخونید خداوند مشکلات و مصائبی که ممکنه برای شما پیش بیاد خداوند مانع میشه و شما دچار این مشکلات نمیشید. و هرگاه وارد خونه شدید هم 2 رکعت نماز بخون که دخول بد و داخل شدن بد از شما حفظ میشه. از دیگر آداب وارد شدن یا خارج شدن از خونه، خواندن اذکاری که از رسول الله صلی الله علیه و سلم وارد شده و به ما رسیده. زیرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم هرگاه از خانه خارج می شدند این دعا را می کردند. می فرمودند که بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوة الا بالله. پس هرگاه که میخوایی از خونه خارج بشی این دعا را میکنی، میگی بسم الله، به نام خدا، توکلت علی الله، بر خدا توکل کردم، ولا حول ولا قوة الا بالله، هیچ حول و قوتی نیست مگر توسط الله. یعنی هیچ حرکت، هیچ قدرتی ما نمیتونیم داشته باشیم مگر اینکه از جانب الله باشه برای ما. یعنی اگر خدا نخواد ما هیچ حرکتی و هیچ قدرتی نداریم، هیچ کاری نمیتونیم انجام بدیم. وقتی که شما این دعا را میخونید میگید بسم الله، خیلی آسونه، بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوة الا بالله. فرشته‌ای به شما میگه که حسبک قد هدیت و کفیت و وقیت. به شما گفته میشه که برای تو کافی است. حسبک، این کافی است برای تو. به درستی که هدایت شدی
و کفایت شدی و وقایت شدی. هدایت و کفایت و وقایت. دیگه چی؟ حالا این 3 تا بود. هدایت شدی، کفایت شدی یعنی خداوند برای تو کافی است دیگه. وقایت شدی، خداوند تو را حفظ میکنه از هر چیزی. فیتنحى عنه الشیطان، و شیطان هم از تو کنار دوری میکنه. شیطان از شما کناره میگیره. شیطان دیگری به اون شیطان میگه که کیف لک برجل قد هدی و کفی و وقی، تو چگونه میخوای که غلبه بکنی بر شخصی که به درستی هدایت شده، کفایت شده و وقایت شده؟ چاره ای نداری، هیچ کاری نمیتونی براش بکنی، هیچ کاری بر علیهش نمیتونی انجام بدی. از جانب الله هدایت و وقایت و کفایت شده. پس اگر ما میخواییم که خود را حفظ بکنیم، مشکلات و مصائبمون کم بشه، این دعا رو میخونیم. خیلی آسون، راحت، هر انسانی میتونه حفظ بکنه. همش 1 دقیقه هم طول نمیکشه. بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوة الا بالله. نیم دقیقه طول میکشه. خیلی آسون. بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوة الا بالله. از دیگر آداب خارج شدن از خانه اینه که هرگاه میخوای از خونه خارج بشی، انسان چشمشو به سوی آسمان بلند میکنه یا به سوی آسمان نگاه میکنه و این دعا را میخونه. دعایی که ام سلمه میگه که ما خرج النبی صلی الله علیه وسلم من بیت قط الا رفع طرفه الى السماء فقال. ام سلمه میگه که رسول خدا صلی الله علیه وسلم از خانه من هرگز خارج نمیشد مگر اینکه چشمشو به آسمان میدوخت و این دعا را میکرد: اللهم انی اعوذ بک ان اضل او اضل او ازل او ازل او اظلم او اظلم او اجهل او یجهل علی. بار الله، من به تو پناه میبرم از این که گمراه بشم یا گمراه کرده بشم، یا لغزشی بکنم یا بر من لغزشی بشه، یا ظلمی بکنم یا بر من ظلمی بشه، یا دچار جهالت شوم یا با جهالت بر من برخورد بشه. او یجهل علی، یعنی یا به وسیله، یعنی با جهالت با من رفتار بشه. این دعا را میخونیم: اللهم انی اعوذ بک ان اضل او اضل او ازل او ازل او اظلم او اظلم او اجهل او یجهل علی. این دعا را میخونیم. پس این 4 ادب خارج شدن از خانه هست. وقتی ما میخوایم از خونه خارج بشیم، اول گفتیم نیت صالح باشه. وقتی که از خونه خارج میشی، قبل از خارج شدن از خونه 2 رکعت نماز بخونی. سوم، از کار خارج شدن از خونه که بگیم بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوة الا بالله. 4م، چشمتو به آسمان میدوزی و میگی اللهم انی اعوذ بک ان اضل او اضل او ازل او ازل او اظلم او اظلم او اجهل او یجهل علی. این دعا را میخونی. این 4 تاست. اما آداب وارد شدن به خونه، وقتی که میخوای وارد خونه بشی، اولا یاد خدا هنگام وارد شدن به خونه. هنگام وارد شدن به خونه ذکر خدا میکنیم، زیرا این ذکر و این دعا سبب میشه که خانه حفظ بشه و همچنین صاحب خانه و اصحابی که یا کسانی که ساکنین خونه از شر شیطان حفظ بشن. زیرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند اذا دخل الرجل بیته
فذكر اسم الله تعالى حين يدخل و حين يطعم قال الشیطان لا مبیت لكم ولا عشاء ها هنا. میگه اگر شخص یا مرد وارد خونه شد و ذکر خدا کرد، یاد خدا کرد هنگام وارد شدن و هنگام خوراک خوردن، شیطان میگه که به شیطانهای دیگر میگه که لا مبیت لکم ولا عشاء، نه پناهگاهی دارید امشب که اینجا بخوابید، لا مبیت یعنی شب نمیتونید اینجا بمونید، ولا عشاء و همچنین عشایی هم در کار نیست، خوراکی هم در کار نیست، چون ذکر خدا شده دیگه، جایگاهی برای شیطان نیست. اما و این دخل فلم یذکر اسم الله تعالی فلم یذکر اسم الله عند دخوله قال الشیطان ادرکتم المبیت. اگر شخص وارد خونه شد و ذکر خدا نکرد هنگام وارد شدن به خونه، شیطان میگه که ادرکتم المبیت، شب ماندن رو دریافتید، میتونید شب رو بمونید. و اگر هنگام خوراک خوردن و این لم یذکر اسم الله عند مطعمه، و اگر هنگام خوراک خوردن هم اسم خدا برده نشد، قال ادرکتم المبیت والعشاء، هم شب رو دریافتید و هم خوراکی رو، عشا خوردن رو دریافتید. پس حتما انسان دری که باز میکنی بسم الله میگی، السلام علیکم و رحمت الله میگی، سلام میکنی، وارد خونه میشی. و در روایت دیگری اومده که رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرمایند اذا ولج الرجل بیته فلیقل، هرگاه شخص وارد خونش میخواد بشه یا وارد خونش شد، پس این دعا را بکنه، اللهم انی اسألک خیر المولج و خیر المخرج، بار اله من از تو درخواست میکنم خیر وارد شدن به خانه و خیر خارج شدن از خانه. بسم الله ولجنا، به نام خدا وارد شدیم، و بسم الله خرجنا، به نام خدا خارج شدیم، و علی الله ربنا توکلنا، و بر خدا و بر پروردگارمان و بر الله پروردگارمان توکل کردیم. ثم یسلم علی اهل، سپس سلام میکنه بر اهل خانهش و بر همسر فرزندانش. از دیگر آداب وارد شدن به خانه استعمال مسواک است، تا اینکه بوی دهانش خوب بشه و یک نوع گرامی داشته برای اهل خانه، تا اینکه بوی بد از او نشنوند و به مشامشون نرسه. و همه اینها از هدی پیامبر هست، از دستورات پیامبر صلی الله علیه و سلم هست. زیرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم اذا دخل بیته بدأ بالسواک، رسول خدا صلی الله علیه و سلم هرگاه وارد خانه می شدن اول شروع میکردن به مسواک زدن. سوم یا ادب سوم از وارد شدن به خانه، در زدن به آرامی. شایسته هر انسان مسلمانه که هنگام وارد شدن به خونش به آرامی در بزنه و لازم نیست که به تندی در بزنه. حالا بعضی از ما هستیم که یه بار دو بار در میزنیم، ولی اگر کسی دیگه با صدای بلند یا با لگد میزنیم به در یا این گونه، باعث میشیم که ایجاد ناراحتی بکنیم. چند مدتی پیش یه ویدیویی پخش شده بود که یه پدری با ماشینش دم در خونه خود بوق میزد و ظاهراً چند بار بوق زده بود، در رو باز نکردن و دختر بچهش اومد برای در باز کردن. حالا پدر از بس که دیگه اعصابش خراب شده بود، با تندی با ماشین زد، دروازه رو از جا کند. دختر بچه هم پشت در، حالا به تندی که زد و در رو شکند و در به کامل کنده شد، دختر بچه پرت شد کناره و از رحمت الهی بود که به گوشه افتاد. پدر وقتی که چنین حالتی دید، سراسیمه از ماشین
پیاده شد و بچه‌شو در بغل گرفت. خب انسان چرا این کارها رو بکنه؟ 1 دقیقه یا 2 دقیقه انسان صبر بکنه دنیا زیر و رو نمیشه. حالا اگر این خدای نکرده اتفاق ناگواری افتاده بود و اون بچه زیر ماشین رفته بود، دیگه آیا زندگی این پدر دیگه میشد زندگی؟ همیشه این موضوع در نظرش بود، همیشه دیگه زندگی راحتی نداشت و دیگه پشیمانی هم دیگه فایده نداره. پس ما باید دقت بکنیم، هرگز ناراحتی ما باعث نشه که خون ما به جوش بیاد و یک تصرف و یک عمل ناشایستی از ما سر بزنه که باعث دیگه پشیمانی بشه و دیگه اون وقت دیگه اون پشیمانی دیگه هیچ ارزشی نداره. پس ما باید دقت بکنیم، هرگز شیطان ما را بازیچه خودش قرار نده که با عصبانیت تصمیم بگیریم. باید برای اهل خانه عذر بتراشیم، یا شاید زنگ خراب باشه، شاید صدا نمیرسه، شاید مثلا خواب باشن. امروز الحمدلله اوضاع خیلی تلفن هست، زنگ هست، خلاصه میشه به هر روشی و هر طریقی انسان اهل خانه رو خبر بکنه. از دیگر آداب وارد شدن به خونه، داخل شدن و پا گذاشتن با پای راست. حتما هنگام وارد شدن به خونه پای راست رو جلو بذارید و با پای راست داخل بشید. از دیگر آداب وارد شدن اینه که حتما به اهل خانه اطلاع بدید که شما رسیدید. حالا شما وارد خونه بشید، ممکن اهل خونه خبر نشن که شما اومدید، حالا یا با سرفه کردنی، با در زدنی، یا با خلاصه هر چیزی شما اونها رو مطلع کنید از وارد شدن خودتون به خونه. همچنین سلام کردن بر اهل خانه، وقتی که وارد میشید سلام بکنید، زیرا این برکت است بر خودت و بر اهل خانه، چنانکه رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمایند و به انس بن مالک گفتند ای فرزند من هرگاه بر اهلت وارد شدی سلام بکن، این برکت است بر خودت و بر اهل خانه. همچنین از دیگر آداب وارد شدن به خونه خواندن 2 رکعت هست که ما قبلا هم اشاره کردیم. وقتی اومدی وارد خونه 2 رکعت نماز بخون. ان شاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که راه به راه دین باشیم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.